آمار جرم و جنایت اونقدر بالا نیست. بمونیم ایران. کاغذبازی همه جا هست دیگه. متاسفانه. کلا تو آلمان زیاد تو صفین. بنزین میان آلمان میزنن خیلی، چون بر پایه مالیاتن سعی میکنن همیشه این بالانس برقرار بشه. هیچکس استرس و عجله این نداره واقعا برای انجام کار. تا 7 یا 8 سال هم زمان میبره که پاسپورت شما صادر بشه. پروسه پاسپورتش کردن 3 ساله. چنان پاسپورت هلند 5 ساله است. خیلی لازمه که زبان آلمانی رو به صورت روان و کامل صحبت بکنید. تو سالهای اخیر زبان داچ خیلی مهم شده و خب سلام، با پارت دوم از مقایسه هلند و آلمان در خدمتتون هستیم. من طرفدار آلمانم، خانم برقی طرفدار هلند. تو بخش قبلی راجع به تحصیل و شرایط رسیدن به این کشور صحبت کردیم. این بخش می‌خوایم راجع به شرایط زندگی تو هر کدوم از این کشورها، پاسپورت و هزینه‌های زندگی صحبت بکنیم. اگر اون بخش دوست داشتین این قسمت هم به دردتون می‌خوره، حتما تا آخر دنبالش بکنید. لایک و سابسکرایب و شیر هم یادتون نره. برای بقیه کسایی هم که ممکنه این سوالا رو داشته باشن بفرستین که اونا به ما بپیوندن و بتونن استفاده بکنن. دو قسمت قبلی راجع به شرایط دانشگاه صحبت کردیم. فقط یه بخشی رو یادمون رفتش اشاره بکنیم، اینکه بچه‌ها کارشناسی بخونن یا کارشناسی ارشد، چون بیشتر افرادی که اقدام می‌کنن برای این دو تا گزینه دکترا خیلی شبیه به همه کل اروپا. شما اول اینو به من بگید. خب ببین خیلی بستگی به بک‌گراند اون طرف داره. اگر که واقعا سابقه کاری کافی داره توی ایران و سابقه کاریش هم مرتبطه، میتونه برای مستر به نظرم اقدام بکنه، چون کار پیدا کردن بعدش راحت میشه. ولی اگر که میخواد رشتهش رو عوض بکنه و سابقه کاری نداره، به نظرم اگر از بچلر شروع بکنه خیلی بهتره، به خاطر اینکه توی هلند تقریبا تا 40-42 سال شما میتونی بچلر رو هم بخونی، حالا تو دانشگاهی اپلاید ساینس ها که کلا هیچی. ولی اگر که سابقه کار کافی دارین و رشتهتون جزو رشته‌های خیلی خوب مثل فنی مهندسی آزمایشگاهی، نمیدونم حوزه سلامت هست، به نظرم همون مستر رو بخونن خیلی راحت میتونن ورود بکنن به بازار کار. خب گفتین که بچلر رو نمیتونن بخونن دانشگاه ساینس، اون توضیح میدین؟ آره، دانشگاه ساینس متاسفانه چیز رو قبول ندارن، 12 سال ما رو قبول ندارن، مگر اینکه بچه‌ها حتما یک لیسانسی داشته باشن، اون وقت میتونن دوباره برای بچلر اقدام بکنن، ولی به صورت مستقیم نمیتونن با دیپلم ایرانشون برای کشور هلند برای دانشگاه ساینس اقدام بکنن. خب آلمان هم دانشگاه‌های ما آلمان تقریبا همین شکلیه، ولی نیازی نداره که لیسانس کامل تو ایران خونده باشن. یه سال تو ایران لیسانس خونده باشن، 40 واحد پاس کرده باشن، کافیه براشون و اون گپی که داریم رو جبران می‌کنن. چون دبیرستان توی آلمان و هلند 13 ساله است، ما 12 ساله‌ایم، یه سال کم میاد. آلمان این آپشن رو میده که شما تو ایران یه 40 واحد که پاس بکنید، همون تقریبا میشه 1 سال تحصیل توی دانشگاه. برای لیسانس هم میتونید اقدام بکنید. خوبی که آلمان اینجا داره و هلند نداره متاسفانه که شما با زبان آلمانی و دادن یک آزمونی به اسم آزمون تستاز میتونید برای پزشکی، دندانپزشکی و داروسازی هم اقدام بکنید. تا جایی که من میتونم تو هلند نمیتونید برای این رشته اقدام بکنید کلا، و یه جوری محدود به خود هلندیاست این رشته. اون شرایطی که خانم برقی گفتم برای آلمان هم صدق میکنه. اگه شما تو ایران یه لیسانسی خوندین که لیسانس خوبی هستش، بک‌گراند کاری قوی هم دارید، میتونید برای مستر اقدام بکنید. دستتون تو آلمان بازتره به خاطر اینکه کار بیشتر هستش و حالا این مستری که میخونید آخرش راحت‌تر تبدیل به یک کار دائم میشه. البته یه چیزی رو اینجا اشاره بکنم، برای هلند پری بچلری وجود داره، ولی واقعیت داستان اینه که فقط وجود داره، عملاً نمیدن. حالا به هر حال گفتم که این بخش رو هم تو پرانتز داشته باشین، اگر که دیدین توی وبسایت دانشگاه خیلی نمیشه بهش استناد کرد واقعا، متاسفانه. و یه چیز دیگه که شما گفتی که خب جاب اپورتونتی بیشتره، بله میدونیم، به خاطر که ما داریم راجع به یک کشور 80 میلیونی و صنعتی مثل آلمان صحبت می‌کنیم تا یک کشور 17-18 میلیونی مثل هلند که اصولاً اونقدر هم حداقل صنایعش مثل آلمان نیست. حالا به هر حال خوبیای خاص خودشو داره، اینجا نمیتونیم از خوبیاش چشم صنایعش های تکن دیگه، جمعیت کار کمتری داره ولی درآمد بسیار بالایی است. ولی آیا بچه‌ها با زبان انگلیسی میتونن کار پیدا بکنن توی آلمان یا نه؟ حالا قسمت قبلی راجعش صحبت کردیم، ولی کار بعد از تحصیل هم توی آلمان نیازمند به زبان آلمانیه و دیگه با آدو هم کارتون راه نمیفته، مخصوصا اگه رشته‌های علوم انسانی باشه، چون با آلمانی‌ها در ارتباطین. خب جمعیت آلمانی‌ها به شدت زیاده، چون با آلمانی‌ها در ارتباطین خیلی لازمه که زبان آلمانی رو به صورت روان و کامل صحبت بکنید. آلمانی مشکلی هم که داره، اون چیزی که آموزش داده میشه با اون چیزی که تو خود آلمان صحبت میشه خیلی متفاوته، مخصوصا اگر توی شهرهایی باشین که لهجه‌های مختلفی دارن.
این یه چالشی هستش که بچه‌ها باشون روبروان و ما به همه توصیه می‌کنیم توی اون تایم تحصیلی که دارن حتما زمان بذارن، برای زبانشون وقت بذارن و توی محیط اون رو تقویتش بکنن که بتونن با آلمانی ارتباط برقرار کنن. اگه نتونید با آلمانی ارتباط برقرار کنید کلا زندگی تو آلمان خیلی سخت میشه. آره. برای هلند خب یکم داستان متفاوت‌تره، اونم به خاطر تسلط مردم به زبان انگلیسیه، ولی باز تاکید میکنم تو سالهای اخیر زبان داچ خیلی مهم شده و تقریبا ما فیدبکی که داریم از بچه‌ها میگیریم و از شرکت‌ها داریم میگیریم اینه که بهتره که زبان داچ رو حداقل تا یه حدی بلد باشن. حالا این یه حدی لزوما مثل آلمان نیستش که فلوئنت صحبت بکنن، ما میگیم بیوان رو هم داشته باشن، بیوانی که فقط بیوان روی کاغذ نباشه، یعنی شما به هر حال بتونید یه سری جملات ساده رو روون بیان بکنید. ولی برای بچه‌های فنی مهندسی تقریبا میشه گفتش که همچنان با زبان انگلیسی کار پیدا کردن اوکی هست، ولی برای مابقی رشته‌ها باز کیس با کیس فرق میکنه، ولی میدونیم که لازمه که زبان هلندی رو هم بچه‌ها بدونن و تو اون یکی دو سالی که دارن تحصیل میکنن، حالا تو مستر یا بچلر، بتونن که در واقع زبان هلندیشون هم به یه سطحی برسونن که دیگه توی مصاحبه بتونن ادعا بکنن که میتونن که صحبت بکنن و خب اینم خیلی مهمه. بریم بحث شیرین پاسپورت. آره فکر کنم اینجا که اصلا حالا من صحبت میکنم، شما بگین اول. حالا پاسپورت هلند تا الانی که ما داریم با هم صحبت میکنیم 5 سال است. یه صحبتایی هست راجع به این که بخوان 10 سالش بکنن ولی هنوز چیزی تصویب نشده. خیلی وقت صحبتش هست. الان 10 سالی دارن راجع به صحبت میکنن و موفق نشدن که این کار انجام بدن. چون دولت هلند تا جایی که من میدونم خیلی نسبت به مهاجرا حس خوبی داره و حمایت میکنه واقعا. آره و تا الان که خب هنوز این اتفاق نیفتاده و الانی که ما داریم با هم صحبت میکنیم و شما دارین این ویدیو رو میبینین، همچنان پاسپورت هلند 5 ساله است. تمام سالهای تحصیل، سال ویزای جستجوی کار حساب میشه. بچه‌ها اینو فکر کنم دفعه 10م 20م 1000م که دارم میگم و من نمیدونم عزیزان این اطلاعات رو از کجا در میارن که میگن نه بعد گروه‌های تلگرامی ولی 5 سال است. ما پاسپورتامون رو خودمون همین شکلی گرفتیم، مثلا هم 4 سال تحصیلتون حساب میشه و همین که سال آخر شما باید تکس پرداخت بکنین، همین یعنی تنها پوینتش همینه و بعد از 5 سال شما میتونید پاسپورت بگیرید، به تبع شما خانواده شما هم میتونن بگیرن و خب این خیلی پاسپورت سریع‌ترین پاسپورت که ما تقریبا تو اتحادیه اروپا برای گزینه تحصیل داریم. برای آلمان چطوره؟ برای آلمان هم یه اتفاقی افتاد 2-3 سال اخیر اینو اجرا کردن، پروسه پاسپورتش کردن 3 ساله، یعنی کسی که با مستر میرفت مثلا 2 سال مستر میخوند و 1 سال هم کار میکرد میتونه استخدام بکنه برای پاسپورت، ولی متاسفانه امسال برداشتن. مثلا من دارم میام گفتن که سخت‌ترش کنن. شانستون. آره این پروسه 3 ساله رو برداشتن و دوباره شده 5 ساله، ولی فرقی که با هلند داره اینه که شما تا اقدامت رو انجام میدی یه بازه زمانی طول میکشه که این از پروسه شروع بشه، مصاحبهات انجام بدن و پاسپورتت صادر بشه. اسماً 5 ساله است ولی چون همه پروسه‌های اداری آلمان زمان بره، تا 7 یا 8 سال هم زمان میبره که پاسپورت شما صادر بشه. یعنی شما از 5 سال مثلا اقدام میکنی، یهو ممکنه 2 سال توی ویتینگ 2 سال ممکنه تو لیست باشید و این خیلی اذیت کننده است. کلا تو آلمان زیاد تو صفین. اگه تو صف قرار گرفتن تو ایران براتون عادی شده، آلمان هم همین شکلیه تقریبا، ولی فکر می‌کنم هلند اینجوری نیست و خیلی سریعتر کار انجام میشه. ببین حالا در مقایسه با آلمان شاید، ولی به خودی خود این شکلی هم نیستش که هلند هم لزوما خیلی سریع کارا انجام بشه و کلا کارهای دولتی همه جای دنیا کنده. اصلا کنده واقعا و این بوروکراسیه انگار که خیلی کاغذبازی همه جا هست دیگه. متاسفانه. آره و حالا حداقلش اینه که تو ایران عزیزان مولتی تاسکن، مثلا سریع کارا رو انجام میدن. تو هلند و آلمان کشورهای اروپایی که خوشحال برای خودشون، هیچکس استرس و عجله ای نداره واقعا برای انجام کار. بمونیم ایران. این همه عالی صحبت می‌کنیم که بچه‌ها میگن بمونن ایران. البته این تصمیم شخصیه. خوبیش اینه که درست زمان بره ولی به شدت روی قانونه. آره. و سلیقه‌ای برخورد نمی‌کنن. مشخصه دیگه هر اتفاقی که داره میفته برای شما و بقیه یک شکل انجام میشه. فرقی نمی‌کنه. و اینم من توی تکمیل صحبتامون بگم که شما وقتی برای پاسپورت هلند اقدام می‌کنید، معمولاً یک بازه زمانی 6 تا 8 ماه شما دیگه پاسپورتتون رو میتونید بگیرید و دیگه دعوتتون می‌کنن برای اون سرمونی و مابقی ماجراها. با زبان هلندی بلد باشن؟ بله حتما باید. الان بچه‌ای که ورود میکنن شده بیوان، یعنی باید این سرتیفیکیت رو، این دیپلم رو داشته باشن، بهش میگن این بورخرینگ اگزم، که باید این رو در واقع این بورخر شده باشن یا اینتگریت شده باشن و این آزمون رو تا 2 سال بعد از ورودشون نمیتونن بدن، به خاطر که دولت هلند اعلام میکنه که حتما شما باید یک مقداری اینتگریت شده باشی که بتونی این آزمون رو بدی.
پس یه آزمون زبان دارن یا آزمون شهروندی، درسته؟ ببین آره آفرین که این آزمون زبانه در واقع یکی از ریکوایرمنت های اون شهروندی است. اگر نه آزمونی به خودی خود دیگه شهروندی نداره. برای آلمان چطوره؟ آلمان که یه آزمون شهروندی داره، زبانش هم B2. باید مدرک زبان B2 داشته باشید، بعد براش اقدام بکنید و اون آزمون شهروندیشون هم انجام بدید. یه کتاب قطوری هم هست، باید بخونید، یه مقدار با آلمان آشنا بشید. آره یه مقدار با آلمان آشنا بشید. بریم سراغ هزینه‌های زندگی. آره بریم سراغ هزینه‌های زندگی. خب هزینه‌های زندگی توی کشوری مثل هلند قطعاً بالاتر از آلمانه. خصوصا مواد آرایشی بهداشتی، حتی مواد خوراکی، همش دیگه تقریبا نمیشه گفتش که یک بخش کلا جزئیش هست. توی تمام بخش‌ها هزینه‌ها بالاتره، ولی به همون نسبت درآمدها هم بالاتره. یعنی تقریبا میشه گفتش که توی کشورهایی که سیستمشون سوشال دموکراته و در واقع سیستم سوسیالیستی پیش میرن، آره چون بر پایه مالیاتن سعی میکنن همیشه این بالانس برقرار بشه، یعنی بین زندگی شما، ساعت‌هایی که کار میکنین و درآمدی که کسب میکنین یه بالانسی برقرار باشه که شما بتونید از حداقل‌ها استفاده کنید. حالا حداقل‌های اونجا میشه حداکثرهای ما که توی ایران در واقع داریم براش تلاش میکنیم، ولی هزینه‌ها بالاتره، به همون نسبت درآمدها هم بالاتره. درست. اگه اشتباه نکنم یه سری از هلندی‌ها میان آلمان خرید میکنن برمیگردن هلند. بنزین میان آلمان میزنن. خیلی جالبه اینه که شهرهای مرزی ان، همه پلکان آرنجی از هلند دارن میان. میان آلمان بنزین میزنن چون ارزان‌تره. آلمان هزینه‌اش یه مقدار کمتره، به همون نسبت حقوق‌ها هم یه مقدار پایین‌تره. حالا ما این صحبت که داریم می‌کنیم برای حقوقایی که کف درآمدی رو دریافت می‌کنن دیگه. وقتی شما برید توی هر کدوم از این دو تا کشور متخصص باشین یا شرکت ثبت کنید، درآمدهای بزرگ داشته باشین که اصلا این بحثا برای شما مطرح نیست و اصلا لولش متفاوت میشه و خیلی همسط هم هستن. یه نفری که پول داره تو هلند با یه نفری که تو آلمان پول داره تقریبا یه زندگی یکسانی دارن و خیلی هم راحت زندگی میکنن. فکر میکنم بله همینطور. چون باز همون داستان بالانس است دیگه. آره درآمد بیشتری داشته باشی، مالیات بیشتری پرداخت میکنی، درآمد کمتری داشته باشی، میتونی از کمک هزینه‌های دولتی بیشتر استفاده بکنی و این باعث میشه که اتفاقا جامعه در شکل سیفی بتونه زندگی بکنه و همه چون از یک سری حداقل‌ها برخوردارن، آمار جرم و جنایت اونقدر بالا نیست و این به نظرم شکاف طبقاتی کمه و حال همه مردم خوبه. خب من یه سوال از شما بپرسم، برای هلند کار دانشجویی هزینه‌ها رو کفاف میده؟ خیلی بستگی به شهر مورد نظر داره. یعنی ما توی شهرهای بزرگ به خاطر هزینه اکامودیشن که خیلی بالاست، مثلا شهری مثل آمستردام نه کفاف نمیده واقعا ولی تو شهرهای کوچیک‌تر چرا؟ البته که خب توی شهرهای بزرگتر شما امکان کار سیاه انجام دادن رو هم داری. حالا میگم ما بیشتر در راجع به قسمت‌های قانونی صحبت می‌کنیم و خیلی سراغ این بخش نمیریم، ولی نه واقعا تو شهرهای بزرگ این امکان وجود نداره که همین هزینه‌ها رو ساپورت. توصیه هم نمی‌کنیم کار سیاه انجام بدن اصلاً به هیچ وجه. نکنید. خب برای آلمان تقریبا هزینه‌ها و درآمد شما سر به سر میشن از وقتی که شروع به کار بکنید بین 960 تا 1100 یورو تقریبا میتونید درآمد داشته باشین، بسته به اون کاری که انجام میدید و بسته به ساعت کاریتون. هزینه‌هاتون هم تو همین حوله باشه. بچه‌هایی که آلمان هستن توصیه میکنن که اون مبلغی که به عنوان تمکن مالی همراه خودتون بردین رو نگه دارید و اگر مجبور شدین در ماه مثلا 200 یا 300 یورو ازش بردارید، ولی نباید این پول رو هزینه کنید. یه سری از بچه‌ها میرن آلمان و مثلا خونه رو میگیرن، کار پیدا میکنن و این پولو کلش میبرن توی اشغال و میرن مسافرت، نه 4-5 تا مسافرت میرن، کل پول تمام میکنن و بعدا به مشکل میخورن، چون به حال از ایران هم ساپورت کردن خیلی کار سختیه. خیلی تفاوت قیمتی وجود داره. این کارو نکنید. شما رفتین تمکنتون رو نگه دارین، خیلی آروم آروم ازش استفاده کنید. استپ بای استپ برین، نه اینکه فقط قرار باشه درس بخونن، چون به هر حال یک بخشی از مهاجرت کردن، تحصیل کردن، زندگی کردن هم هست اونور و به هر حال شما می‌خوای یه سری تجربیات جدید کسب بکنی، می‌خوای بری ببینی بگردی، ولی باید یه ذره اقتصادی دیگه حساب کتابشو داشته باشه، داستان نشه براتون. خیلی خوب دیگه چه موضوعی موند؟ من فکر کنم همه رو گفتیم دیگه. همه رو گفتیم. مد نظرتون هست؟ چیزی بزنیم. خب میتونیم به یه جنبندی برسیم. اینکه خب شما جنبندی سمت هلندتون رو بگید. آره به هر حال آلمان بهتره یا هلند. فکر می‌کنم آخرش بستگی به شرایط هر فرد داره. آره. ولی توصیه من حداقل به خاطر که من خودم اونجا زندگی کردم، هرچند که ما زمانی که مهاجرت کردیم به هر حال تا الان خیلی فرق ماجراست و شرایط اون زمان خب خیلی راحت‌تر بود و الان به خاطر اینکه هلند
به یک قطب در واقع تحصیلی تبدیل شده، حداقل بین ما ایرانی‌ها، اینه که به واسطه همین که ویزاش 100% یه ذره سخت‌تر شده داستان. ولی اگر که واقعا میتونید تامین بودجه بکنید و مهارت و تخصص دارید یا اینکه سنتون کمه و زبانتون خوب هست، به نظرم همچنان هلند جزو گزینه‌های خیلی خوبمون هست، به خاطر اینکه اگر بخوایم توصیفش بکنیم یه کشور گوگلی قشنگیه که خیلی غربال کرده همه رو و شما به هر حال باید یک عددی رو داشته باشی، یعنی باید بتونی تامین مالی بکنی که ورود بکنی به این کشور. بس بنابراین خودش اول یه غربالی رو داشته. مهاجرش خیلی زیاد نیست، حالا مهاجرایی که در واقع غیر قانونی هستن. بنابراین شرایط زندگی خیلی خوبه، کیفیت زندگی خیلی بالاست و من همچنان ادوایسم همین هست. ولی خب یه زمانی هستش که شما به هر حال این هزینه ها برات عدد قابل توجهی و واقعا هست این عدد، به خاطر اینکه خب همه که بک‌گراند کاری خیلی عجیب غریبی ندارن تو ایران که بتونن این هزینه رو ساپورت بکنن، یا مامان باباها فرقی نمیکنه. بنابراین میتونه آلمان هم گزینه خوبی باشه. بله. شما بگو راجع به آلمان. منم نظرم با شما یکسانه. فکر می‌کنم که کسی که بتونه از پس هزینه‌ها بر بیاد، مخصوصا افرادی که حالا قبلا تو ذهنشون این بوده که برن استرالیا، کانادا و آمریکا، چون کسایی که این هدف‌ها رو دارن معمولاً هزینه‌هاش رو هم فکرشو کردن. و الان تقریباً هلند گزینه‌ایه که با همون هزینه کرد میتونید برید توی کشوری که انگلیسی زبان عملاً و دانشگاه خیلی خوب درس بخونید. حالا مثلا ممکن بود که افراد توی آمریکا یه دانشگاه معمولی بخوان برن همین هزینه‌ها رو بکنن، ولی الان دانشگاه هلند 7 تا دانشگاه زیر 200 داره، از این 13 تا ساینسش، اون 5 تا دیگه 4 تا دیگه هم عددهایی که دارن مثلا 300 350 خیلی فاصله ندارن و خیلی دانشگاه تاپی هستن، خیلی به بازار کارش وصلن. این قسمت واقعا از خوبی‌های هلنده. ولی همونطور که خانم بیرقی اشاره کردن، کسی که حالا مد نظرش نیست که اینقدر هزینه بکنه یا توان مالیشو نداره، آلمان میتونه گزینه خیلی مناسب باشه. اون 13000 تا اون 11900 تا تمکن رو که داشته باشین دیگه بقیه‌اش قابل انجام. دانشگاه رایگان، کارکردتون هزینه زندگی پوشش میده و خیلی دغدغه کمتری میشه داشت. بستگی به شرایط شما خودتون میتونید تصمیم بگیرید. من تصمیمم آلمان بوده، خانم بیرقی تصمیمشون هلند بوده. شما هم که هر تصمیمی گرفتین ما میتونیم بهتون کمک بکنیم توی این مسیر کنارتون باشیم. و به نظرم خوبه که از بچه‌ها درخواست بکنیم که گزینه‌شون هلند یا آلمان و حتما برامون بگن این رو که ما بتونیم روش راهنمایی بکنیم بیشتر بهشون. آره کامنت بکنین حتما بچه‌ها که بتونیم راهنماییتون بکنیم. و یه بخش دیگه من راجع به زبان بگم که همینجا دیگه ببندیمش. به هر حال کسی که به آلمان فکر میکنه باید این رو بدونه که زبان آلمانی جزو لاینفک زندگی کردن توی آلمانه. البته یه خوبی دیگه که آلمان داره اینه که در واقع سیستم و شکل زندگی کردن شما رو به این سمت سوق میده که اصلا یاد بگیرید و خب این خیلی مهمه. ولی برای هلند چون همه مردم انگلیسی میدونن و شما مدام داری سویچ میکنی و خیلی هم کسی حوصله نداره که با شما با زبان هلندی صحبت بکنه، به زبان هلندی صحبت بکنید که یکم این پروسه یادگیری زبان سخت‌تر میشه، طولانی‌تر میشه، به خاطر که شما با دیفالت یه چیزی رو تو ذهنت داری و خب انگلیسی خیلی راحت‌تر صحبت کردن، یعنی که دیرتر میری به این سمت و سو. و به هر حال هر کشور مزایا و معایب خاص خودش رو داره، شما باید با کیس خودتون در واقع بسنجینش. ما فقط اینجا همه جوانبش رو با هم مقایسه کردیم که یک ویدیوی جامع در اختیار شما بذاریم که شما بتونید انتخاب درست‌تری رو داشته باشید. تمام. تا ویدیوهای بعدی شما بیایید.